دارم مسخرهش میگنم، میگه حالا بیا بشین کوچولو. وای خدا صورتشو ببینید، یه آفریقا شاخ داره بهش میگن شیطان آفریقایی، کامل یه جن رو گرفته تو دوربینش. ببینید با دیدید تمام، توی این ویدیو یه بچه باز اومده توی خونه و چند تا یوتیوبر اینو خفتش میکنن. سلام به رفقای خوبم، حالتون چطوره؟ امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه و خوش اومدید به این ویدیو عجیب غریب و ترسناک و فریکی دیگه. رفقا شرمندم، پشتم اگه میبینید ساده است به خاطر اینکه همش تو مسافرتم و دارم میرم این بر اون بر که بتونم با کسایی که هستن مصاحبه کنم و ویدیوهای ترسناک و جستجو براتون بگیرم. امروز یه سری ویدیوهای خیلی ترسناک و خفن و جدید مثل همیشه براتون آماده کردم که تا آخرش رو با هم دیگه می‌بینیم. همتون هم لایک و کامنت و سابسکرایب فصیاتون نره، یه لحظه از اون پایین دکمه سابسکرایب بزنید و زنگوله بغلش هم فعال کنید که ویدیو جدید میذارم ببینید. پس خیلی ملو بریم سراغ ویدیوهای وحشتناک جلو. ویدیو شماره یک، دو تا جستجوگر جستجوگر نیستن، دو تا رفیقم با هم رفتن توی حالت ساختمون متروکه قدیمی. ببینید جن رو چجوری تو تصویر موبایلشون گرفتن. حالت یه دال و ماننده میرن داخل یه اتاق سمت چپه، میبینن هیچی نیست، ولی روبروشون یه خبر دیگه است. نیا کنید اول شک میکنه، انگار یه چیز سیاهی اونجا داره رد میشه. تاریک شد، فکرم چششو بس. دوره برگشت، یک ثانیه دیدید این واقعیه. ادیت باشه من کامل متوجه میشم، ادیت معمولا میاد تو تصویر میره. اینو نگاه کنید، این آهسته ترش البته. یه لحظه میاد اینجا رو دیدید میگیره، سیاه سیاه، هیکل شبیه به قد و قامت آدمیزاده ولی خب انسان نیست. ویدیوش هم کلا 369 بار دیده شده. ویدیو بعدی رفقا، توی این ویدیو یه دختر بچه هست، قدیم هم خیلی گفتن این سبک. کلا بهتون گفتم که بچه ها معمولا با رفیقای خیالیشون صحبت میکنن، این رفیقای خیالیشون بعضی اوقات واقعی هن، مثل این دختر بچه که داره با خرزوخان صحبت میکنه، یهو صدای پا میاد، قدم زدن میاد، قشنگ داره باش حرف میزن، بچه میبیندش، گربه بچه سگ. در پشتشو ببینید، نکنید در پشتشو. رفقا اگه ویدیو ترسناکی چیزی سراغ داشتید یا از خودتون بود، تلگرام یا اینستاگرام برای من بفرستید بذارم. نکنید در پشت باز میشه، ولی این داره اون موجود رو میبینه، قد و قامت اون موجود رو میبینه، روبروشه، در رو نگاه نمی کنه. نکنید اینجا یه صداهای غیر قابل توضیحی میده، تق تق اینجوریه. قشنگ معلومه بچه داره با رفیق خیالیش بازی میکنه. ویدیو بعدی رو فقط، توی این ویدیو یه مادری دوربین مدار بسته گذاشته بالا سر تخت بچهش، ببینید زیر تخت چی میاد بیرون. همیشه از قدیم گفتن از زیر تخت ها معمولا میترسن بچه ها. داره توضیح میده ناشش، یه چیزی اومد بیرون از زیر تخت سفید، دوباره برگشت. You see it?
اینجا رو ببینید با دقت. دیدید؟ چند بار میاد بیرون دوباره برمیگرده. میگه این به هیچ عنوان شوخی نیست. اینجا دیگه قشنگ معلومه سفیده. یه لحظه میاد میره. حالا نمیشه گفت این چه موجودیه، جنه. ما بهش میگیم ماورایی. ویدیو بعدی هم دقیقا راجع به بچه هاست، چون این ویدیو خیلی به واقعیت نزدیکتره. این مدلی رو من خیلی دوست دارم. ناکنید بغل تخت بچه یه دستی میاد داخل و میره عقب. بچه ها رو بار هزارم تنها نخوابونید، مخصوصا این سه. یا ببینید یه چیز دستش رو میاره تو میکشه بیرون نصف شب. ویدیو بعدی رو فقط، این ویدیو خیلی جالبه، توی شهر بازیه. ناکنی دور اول میبینید دو تا پسر بغل همن، کامل ناکنی یک کله اینجاست یک کله اینجا. دور دوم هیچ کاتی هم نمیخوره، تبدیل میشه به یک پسر. مادر هرچی از بچه میپرسه که بابا جون یکی کنار تو این آنها کنی، اینجا کسی دون پیشش نیست. بکنید داری زندگی عادی تونو میکنید، همچین اتفاقی میافته. دور اول یه پسر نشسته، دور دوم هیچی نیست. انگار ماسک هم زده پسره، انگار همزاد همون پسر است، خیلی شبیه هم به هم. اینجا رو ببینید هیچکی نیست. ویدیو بعدی رو فقط، این ویدیو رو من خیلی قدیم شبیه بهش رو یه دونه دیده بودم. طرف دوربین مدار بسته گذاشته، کامل یه جن رو گرفته تو دوربینش. ببینید با دیدید تمام با سرعت بالا از بالای سر دوربین رد شد. این نمیشه گفت لباسه، نمیشه گفت آدمه. سرعت رو دیدید؟ این ویدیو خیلی خوب. ویدیو بعد، چند تا خانوم هم مدار بسته گرفته، ما کنید از بغل دیوار چه خوشگل داره میدوه، انگار یه بچه است، روح بچه است، انگار کنید داره میدوه. از این واضح تر دیگه واقعا. یه دستش معلومه داره میدوه تو خرابه بغل زنا. تا اینجای ویدیو رو اگه خوشتون اومد یادتون نره یه لایک به ویدیو بزنید. اینم توی خیابون نصف شب انگار یه عروس رو گرفته، جن عروس رو گرفته. ببینید من به این میگم جن عروس، سفیده، چندین بارم بهتون نشون دادم. و پایینش این دامن عروس میمونه. حالا چه موجودیه خدا میدونه. خیلی شیک داره از اون بر توی خاکی رد میشه. محوم است. دیگه بعدی هم دوتا پسر گرفتن، دوتا پسر عراقی هن. انگار توی خونه نشستن دارن فیلم میگیرن، انگار مثلا میخوان یه چیز وحشتناکی رو بگیرن که تو دوربینشون همچین چیزی میفته. یه لحظه روی باستاب شیشه ببینید چی افتاده، صدم ثانیه رد میشه، میترسن و فرار میکنن. صورت رو ببینید چقدر این صورت وحشتناکه. تو خیلی از موارد اجن خودشون رو این شکلی نشون میدن، توی آینه روی شیشه. صورتشو ببینید، صورت زشتی داره. تیکی کلمه‌ای که میندازم بعضی اوقات توی کانال‌های دیگه میبینم، باحاله. صورت زشتی داره. ویدیو بعدی رو فقط، توی این ویدیو یه ماشینه که پارک شده، دوربین مداربسته خود پارکینگ اینو گرفته. انگار یه چیزی میاد در ماشین باز میکنه، قشنگ معلومه. این وایستاده گوشه. شبیه به آدمیزاده، نمیدونم.
نیا کنید محو شد، کلن رفت، ولی در ماشین باز شد. نمیدونم به اینا بگم روح سرگردون، خیلی تو این قضیه هنوز ثابت نشده که اینا چیان. خیلی ها میگن ارواح بعد از مرگ میرن یه جای دیگه، اینجا اجازه ندارن تو این دنیا باشن. یه سری ها میگن نه، یه سری ها سرگردون میمونن تو این دنیا تا وقتشون برسه، ولی هنوز 100% ثابت نشده، نمیشه گفت حتما این شکلیه. ویدیو بعد اینو نگاه کنید، یه مرد است توی آفریقا شاخ داره، بهش میگن شیطان آفریقایی، معروف شده به شیطان آفریقایی. قیافه شبیه به همچین چیزیه، ولی خب هیچ وقت همچین چیزی در نمیاد. یه دونه تک شاخ داره، نگاه کنید چه شکلیه. شاخشو ببینید، نچسبیده به سر، از داخل سر اومده بیرون. حالا داستان کاملشو ننوشته بود تو توضیحات. ناگهان اینجا نچسبیده، از داخل کلش در اومده، شبیه شاخ کرگدنه، خودش هم بیشتر شبیه کرگدنه. انگار میاد یه شوخی میکنه بهش، میترسه، خیلی هم قوله. حق چیزایی ندیده. ویدیو بعد، این ویدیو داخل یه فروشگاه گرفته شده. طرف توی فروشگاه هر چقدر دوربین این برابر میکنه میبینه هیچی نیست، ولی انعکاس یه نفر روی این شیشه های در یخچال افتاده. نگاه کنید، میام خودشون رو نشون میدن این شکلی. اینا دیدید یه سایه رفت پایین، این داره میدوه تو فروشگاه. نگاه نگاه کنید، هیچکی تو فروشگاه نیست، هیچکی نیست. خودتو نشون بده، کجایی؟ خودتو نشون بده. بعضیاشون انگار اجازه ندارن خودشونو کامل نشون بدن، انعکاسشون رو نشون میدن. اینا صحنه‌سازش رو ببینید، یه سایه سیاه میشینه، میگه داری منو میترسونی، خیلی داری منو میترسونی، بیا بیرون. ویدیوی بعد، یه مرد هست رفته بغل یه خونه متروکه، توی روشنی هم رفته. بازم اینجا میگم حتما قرار نیست توی تاریکی خودشون رو نشون بدن، اتفاقا خیلی ویدیو هست توی روشنی روز افتاده. دیدی یه چیزی توی پنجره معلوم شدن و سرنوشتش نشون میده، خونه متروکه هست، این هاشش، یه صورت خیلی زشت و وحشتناک، فقط هم صورتش معلومه، انگار دهنش بازه. این خیلی به واقعیت نزدیک بود. دهنش بازه. ویدیو بعدی و ویدیو آخر رو فقط، من همیشه توی ویدیوهام همیشه این سبکا رو براتون میذارم که یه ریالیتی توی ویدیوها باشه و همیشه یه درسی برامون داشته باشه. توی این ویدیو یه بچه باز اومده توی خونه و چند تا یوتیوبر اینو خفتش میکنن. چرا؟ چون توی آمریکا زیر 18 سال اگه رابطه برقرار کنه با دخترای زیر 18 سال جرم محسوب میشه و باباتو در میارن. و این مرده هم زن و بچه داره، دو تا هم بچه داره، اومده با یه دختر زیر 18 سال توی خونه که ارتباط رابطه بگیره، اینا هم خفتش میکنن. ببینید اینو لخت میکشن بیرون جلوی دوربین، حیثیتش میره. اینجا داره صحبت میکنه، من کامل واسه تون ترجمه میکنم، داره مخشو میزنه، میگه من میخوام برم حموم، اگه میشه تو هم با من بیا فلان. یه نظر دیگه هم من دارم، این که بخوای یه مرد رو اینجوری اخفال کنی، خب به احتمال 90% جواب میده، میاد سمتت. اینا هم همه جای خونه دوربین گذاشتن، اینا میبینی قایم شدن. اینجا دستشو میزنه به دختره، دختره میگه نکن فلان اینا، نمیدونم. قیافه این دختر است، میگه دستت به پشت کمره. اینجا حالا فاز گریه هم میگیره، برای چی این کار کردی؟
میگه داری منو میترسونی. میخوام یه جورایی درسی داشته باشه که حواستون باشه خانوما، حالا فرق نمی کنه. اینا میخوان اینو به دام بندازن دیگه. 7-8 نفر پشت صحنه وایسادن، پلیس میاد و داستان داره. نه اینا پشت قایم شدن با دوربین و جدیدن این اتفاق داره میفته. چند تا یوتیوبرهای خیلی معروف دنیا کسایی که اچه بازن و کلن این کارهای زشت رو انجام میدن و خف میکنن، مخصوصا اونایی که بچه بازن نسبت به پسرا. حالا اگه دوست داشتید بگید اونا هم براتون بذارم. اون دیگه فاجعه است. میگه اگه دوست داری این نیکوتینه میخوای بگی بکش. از خود دخترم بگم آره. تنها ایرادی که میشه به این مرد گرفت اینه که خودش از قبل میدونسته این خانم زیر سنه، بهش ما میگیم زیر سن، و اومده پیشش. این جرمه، خیلی هم جرم سنگینیه. اینجا میان توی حموم خفتش میکنن. دختره بیچاره استرس داره میمیره. 1-2-3 خفتش کردن. میگه اوه چه معذرت میخوام، چه دم و دستگاهت هم کوچولوه، خفتت کردی، چه غلطی داشتی میکردی. اینه اون کسی که خف گیره. چی میخواسته بگه؟ هیچی نداشت بگه، حتی هیچ کلمه ای نبود که بگه. خجالت داره میمیره. اینجا خفتش میکنن و نمیذارن لباسشو بپوشه. میگن بیا بشین صحبت کنیم ببینیم داستان چیه. اولش نمیدونستن که زن داره، دو تا بچه بزرگ داره. میگه تیشرتشو گرفت که جلوی خوشو بگیره، ولی بچه ها تیشرتشو گرفتن. یه خیلی سریع اتفاق افتاد، هیچ کدوممون انتظار این داستان رو نداشتیم که لخت بگیریمش. دارم مسخرش میگرم. میگه حالا بیا بشین کوچولو، فلان کوچولو. چی بگم؟ ترجمه میکنم. یه جورای ترسناک انسانی اینجور چیزا، به نظرم روح و جن ترسناک تره. میخواست اون میکی موز رو بگیری بذاره جلوش. اینجا تهدیدش میکنن، میگن یا صحبت میکنی یا با پلیس صحبت میکنی، ولی در آخرم پلیس رو صدا میکنن و میاد دستمن میزنه میبردش. یه اسم چیه؟ چرا این کارو کردی؟ میگه من نمیخوام باهاتون صحبت کنم. میگه تو لباساتو کندی نمیخوای صحبت کنی؟ البته اینجا به نظر من میگه خب لباساشو کنده، شما تو دوش خفتش کردید. میگه من نمیخوام صحبت کنم. پروفایلشو نشون میدن توی اپلیکیشنایی که دوستیابی و ایناست. میگه که تو میدونستی این زیر سنه، برای چی اومدی؟ یا نمیخوام صحبت کنم. اوخ دختره 13 سالشه، یا خدا دختره 13 سالشه، نمیخوره بهش. یه تو لختی تو این خونه، چه چرت پرتی میگی؟ اینجا دیگه دستگیرش میکنن و پلیس میاد. و حالا من یه خورده مخالف اینقدر تحقیر کردنم، بعد سری بدیش دست قانون که قانون خودش رسیدگی کنه. اینجا دستمن میزننش و میبرنش. یکی اینکه زن داشته، دو اینکه با دختر 13 ساله، سه اینکه اومده تو خونه یارو لخ شده دوش گرفته. Yeah, that's its phone on the table. Got his wallet and knife too.
خب رفقا دمتون گرم، مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. لایک و کامنت حساب یادتون نره، یک ثانیه وقتتون رو میگیره، نوتیفیکیشن روشن کنید که ویدیوهای بعدی رو با خبر شید. هم جستجو براتون دارم، هم ویدیوهای سورپرایز دیگه که توی گیلان براتون گرفتم. دمتون گرم، مراقب خودتون باشید. من پویا هستم و خدا نگهدارتون.